شنبه 9 شهریور ماه 1353. مشعل هفتمین دوره بازی‌های آسیایی در تهران به دست والاحضرت همایون رضا پهلوی ولیعهد ایران برافروخته می‌شود. پاسدار جوان شاهنشاهی کهنسال ایران این مشعل صلح و دوستی و برادری را به دست گلبردی پیمانی دونده دیرینی می‌سپارد. از دستی به دستی سفر می کند و پیام دستها و دلها را دست به دست و گام به گام در همه جا می تواند. بزرگ شهیاد آریامه مشعل فروزان بازی‌های آسیایی شبی را در مجمر آراسته خود می‌آساید. هفتمین دوره بازی‌های آسیایی در شهریور سال 1353 در بزرگترین مجموعه ورزشی خاورمیانه و در تهران برگزار شد. بازی‌هایی که برنامه‌ریزی آن از سالها قبل شروع شده بود. بیش از 3000 ورزشکار از 25 کشور آسیایی در این مراسم حضور داشتند که در آن زمان بیشترین تعداد حضور شرکت کننده در بازی‌ها به شمار می‌آمد. آسیا زیر آسمان تهران شب را به صبح رساند. یک شنبه 10 شهریور ماه 1353 تهران از همیشه شلوغ‌تر است، چرا که میزبان بزرگترین رویداد ورزشی آسیاست. هزاران مهمان خارجی در کنار ایرانیان آمدند تا شاهد افتتاح هفتمین دوره بازی‌های آسیایی در استادیوم ورزشی آریامهر باشند. ساعت 10 صبح موج تماشاچیان به سوی ورزشگاه روانه است. این آغاز پرشکوه روزهای دیدار صلح و دوستی. پرچم‌ها در کنار هم، دلها در کنار هم، سرودها در کنار هم، دردها در کنار هم و می سازیم فردا را به یاری دستها، دلها و سرودها. امروز روز گشایش بازی هاست، روز برآمدن آفتابی دیگر. این مراسم به صورت زنده از همه کشورها از جمله فرانسه پخش می شود. Le 1er septembre 1974, c'est une grande date pour le sport mondial, puisque Téhéran رأس ساعت 15:30 مقامات عالی در جایگاه ویژه قرار می‌گیرند. در این مراسم به جز مقامات تهران، سران کشورهای دیگر همچون رؤسای جمهور اسرائیل و کره جنوبی، پادشاه تایلند و دیگر دیپلمات‌ها و مسئولان کمیته المپیک آسیایی حضور دارند.
آریامهر و اعلیحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران. مراسم با سرود ملی ایران آغاز می شود. برنامه با رژه مسئولان کمیته برگزاری مسابقات و کاروان کشورهای شرکت کننده ادامه پیدا می کند. رژه ورزشکاران ملل شرکت کننده در بازی‌های آسیایی شناسنامه کاملی از این بازی‌ها را به دست می‌دهد. در بازی‌های آسیایی تهران 25 کشور آسیایی با بیش از 3000 ورزشکار شرکت دارند. این رقم در تاریخ بازی‌های آسیایی حد نصاب تازه است. برای اولین بار تقاضای عضویت عراق، مغولستان، کره شمالی، بحرین و کویت برای شرکت در بازی‌های آسیایی پذیرفته شده است. عربستان که با ایران بر سر بحرین از یک سو و رابطه دوستانه ایران با اسرائیل از سوی دیگر مشکل داشت، از حضور در این رویداد ورزشی صرف نظر کردند. دو کشور کره شمالی و کره جنوبی با وجود همه تنش‌ها برای نخستین بار روبروی هم قرار گرفتند. در جمع آسیایی‌ها ژاپن مانند همیشه بعد از ایران کشور میزبان بیشترین شرکت کننده را روانه تهران ساخته است و لائوس، سریلانکا و نپال کمترین تعداد ورزشکار را به بازی‌ها گسیل داشتند. حضور جمهوری خلق چین در بازی‌های آسیایی بیشک بزرگترین رویداد تاریخ این بازی‌ها است. چین پس از 22 سال دوری جستن از دیدارهای بزرگ جهانی برای نخستین بار در مبارزات قاره آسیا شرکت می‌جوید. چین که دومین قدرت کمونیستی جهان در آن زمان بود، برای حضور در مجامع عمومی میبایست اول به عضویت سازمان ملل در می‌آمد. این رأی مثبت ایران در اجلاسیه مجمع عمومی سازمان ملل بود که باعث شد در آذر ماه 1349 جمهوری خلق چین به سازمان ملل راه یابد. اما در عرصه ورزش، فدراسیون بازی‌های آسیایی و کمیته بین‌المللی المپیک مخالف حضور این کشور پرجمعیت در بازی‌ها بودند. پافشاری ایران برای حضور چین در این بازی‌ها تا به آنجا رسید که تیمسار حجت رسما اخطار داد بدون چین ایران بازی‌های آسیایی را برگزار نخواهد کرد. و در نهایت فدراسیون المپیک بازی‌های آسیایی موافقت خود را برای حضور جمهوری خلق چین اعلام کرد. همین شد که چین بزرگترین امپراتوری شرق آسیا 20 روز زودتر با 269 ورزشکار و هیجان زیاد به تهران میرسد. آخرین گروه در رژه این مسابقات کاروان ایران است که با 400 ورزشکار به میدان آمده. ایران با 114 نفر بیشترین تعداد شرکت کننده زن ورزشکار در این مسابقات را هیئت ورزش ایران پر جمعیت‌ترین گروه شرکت کننده در رژه و امید آفرین‌ترین آن برای تماشاگران.
مردم مقدم آنها را گرامی می‌دارند و به پایشان فریاد سپاس می‌زنند. کاروان ایران در 16 رشته ورزشی شرکت کرده. پرچمدار ایران در این بازی‌ها قهرمان کشتی آزاد و کشتی فرنگی مسلم اسکندر فیلابی است. قبل از افتتاح مراسم توسط شاه ایران، رئیس کمیته بین‌المللی المپیک شاهپور غلامرضا پهلوی و تیمسار حجت رئیس سازمان تربیت بدنی به میهمانان خیر مقدم می‌گوید. در بازی‌های آسیایی تهران ورزشکاران دختر و پسر از 25 کشور آسیایی شرکت نمودند. این جوانان ورزشکار که با قلبی آکنده از مهر محبت به منظور تحکیم مبادی مودت و دوستی در این اجتماع بزرگ شرکت نمودند، بر طبق برنامه تنظیمی مدت 15 شبانه روز به انجام مسابقات و مبارزات ورزشی مبادرت می‌ورزند. بدین وسیله از پیشگاه مبارک شاهنشاه آریامهر استدعا دارد در صورتی که اراده سنیشان تعلق گیرد هفتمین دوره بازی‌های آسیایی تهران را افتتاح و عموم شرکت کنندگان در این اجتماع عظیم ورزشی را قرین افتخار و مباهات فرماید. هفتمین دوره بازی‌های آسیایی تهران را افتتاح می‌نماییم. جمعی از ملوانان نیروی دریایی ایران پرچم هفتمین دوره بازی‌های آسیایی را برافراشتند. درفش سپید بازی‌ها چون کبوتری در آبی آسمان بال می‌گشاید. هنوز طنین دلنشین سرود ملی در ورزشگاه به گوش می‌رسد که صدای شلیک 7 توپ از ضلع جنوبی ورزشگاه به نشانه آغاز هفتمین دوره بازی‌های آسیایی شنیده می‌شود. و مشعلدار بازی‌ها علی باغبانباشی وارد زمین می‌شود. مردی که در نخستین دوره بازی‌های آسیایی دهلی نو در دو میدانی ایران ستاره‌ای فراری بود، مانند زائری برای آخرین بار پرستشگاه خویش را طواف می‌کند، میدان را دور می‌گردد. علی باغبانباشی که سالهاست میدان مسابقه را ترک گفته، امروز بار دیگر از سایه روشن‌های روزگار می‌گذرد. او می‌خواهد آتشی برافروزد که فرزندان این روزگار در پناه گرمی و دلربایی آن دست یکدیگر را بفشارند و با زبان دوستی بر بیزبانی چیره شوند. این صدای آسیاست، صدای قاره کهن است، آنکه گهواره تمدن‌های بزرگ را تکان داده و برای ملت‌های دیرسال این گوشه گیتی سرود بیداری و هوشیاری خوانده است. آسیا اینک برخاسته است و گهواره تمدن‌های امروز را برای بیداری تکان می‌دهد و فرزندان آسیا گرد هم آمده‌اند تا با هم بخوانند و تکرار کنند همیشه به پیش.
پس از روشن شدن مشعل نوبت به سوگند نماینده ورزشکاران و نماینده داوران بود. منصور برزگر، کشتیگیر ایرانی، نماینده ورزشکاران است. من از طرف کلیه ورزشکاران شرکت کننده در بازی‌های آسیایی تهران به آیین بازی‌های آسیایی و المپیک‌ها در پناه درفش کشور مهماندار، یک ورزشکار و یک داور از جانب خود و همتایان خویش سوگند می‌کنند. تابع قوانین و مقررات مسابقات بوده و به رأی داوران احترام بگذارم. نماینده داوران، داور پیشکسوت ایرانی اصلان خانی است. من از طرف کلیه داوران شرکت کننده در بازی‌های آسیایی تهران به طرف خود سوگند یاد می‌کنم که وظایف خود را در امر داوری با رعایت مقررات و قوانین این سوگند مهر ضمانتی است بر منشور سلامت، جوانمردی و اخلاق که بنیاد و نهاد راستین این گونه بازی هاست. در همین هنگام دختران و پسران جوانی که رقص‌های سنتی را آموزش دیدند، در حالی که لباس‌های رنگین مناطق مختلف ایران را به تن دارند، به ورزشگاه بیایند و با پارچه‌های رنگین در دست نمایی زیبا و با شکوه را در استادیوم به نمایش می‌گذارند. و این مراسم پایانی بود برای افتتاح 7مین دوره بازی‌های آسیایی در بزرگترین استادیوم ورزشی خاورمیانه، استادیومی که کلنگش سالها پیش در 1348 به زمین زده شده بود. و گسترش روزافزون فعالیت‌های ورزشی و توفیق جوانان ورزشکار ایران در عرصه‌های ورزش جهانی مدیون توجه و حمایت خاص شاهنشاه آریامهر است. به منظور تعمیم ورزش و ایجاد میدان‌های ورزشی مناسب برای جوانان و ورزشکاران، بزرگترین ورزشگاه خاورمیانه در دهکده المپیک ایران در زمین‌های اطراف شاهراه تهران کرج در دست ساختمان است و به زودی 100,000 تماشاگر خواهد توانست در آن شاهد مسابقه‌های ورزشی باشند. در هر گوشه از ورزشگاه 100,000 نفری تهران فضا و زمینی مناسب برای یک رشته ورزشی در نظر گرفته شده است و زمین فوتبال آن 7350 متر مساحت دارد. علاوه بر ورزشگاه، دهکده المپیک ایران با یک دریاچه مصنوعی به طول 1300 و عرض 300 متر، یک توقفگاه برای 12,000 دستگاه اتومبیل، چند باغ عمومی، 2 شاهراه ارتباطی و 2 پل هوایی تجهیز شده است. اکنون 1000 کارگر و مهندس و متخصص ایرانی می‌کوشند این ورزشگاه عظیم را تا 7 ماه دیگر آماده بهره برداری سازند. در کمتر از 17 ماه ساخت این استادیوم که توسط عبدالعزیز فرمانفرماییان طراحی و اجرا شده بود به پایان رسید و اسم آن استادیوم آریامهر نام گرفت. و همزمان با آخرین روز جشن‌های 2500 ساله در 26 مهر ماه 1350 افتتاح شد. پس از افتتاح استادیوم، پروژه ساخت مجموعه ورزشی آریامهر و دهکده المپیک همچنان ادامه داشت.
عملیات اجرایی مجموعه المپیک آسیایی با حضور والاحضرت شاهپور غلامرضا پهلوی در محوطه ورزشگاه 100,000 نفری آریامهر آغاز می‌گردد. در این مراسم وزیر آبادانی و مسکن حضور دارند. در ساختمان مجموعه المپیک آسیایی یک ورزشگاه به گنجایش 12,000 نفر برای ورزش‌های مشت‌زنی، کشتی، وزنه‌برداری، بسکتبال، دو و میدانی داخلی و نیز انجام برنامه‌های سیرک، یک تالار سرپوشیده شنا با استخر اصلی 10 باندی به طول 50 متر، یک میدان دوچرخه سواری به گنجایش 6,000 نفر، یک ساختمان مرکز اداری و مطبوعاتی و زمین‌های تمرین برای ورزش‌های خواهد شد. مدت اجرای این طرح 22 ماه پیش بینی شده است. مجموعه ورزشی آریامهر با امکانات کامل برای 16 رشته ورزشی در 18 طرح ساختمانی آماده شد که علاوه بر همه امکانات مراکز رادیو و تلویزیون و مطبوعات هم داشت. از مرکز مخابرات بازی‌های آسیایی خبرها و عکس‌های این رویداد بزرگ به سراسر گیتی فرستاده می‌شود. در مرکز مخابرات 60 دستگاه و در داخل ورزشگاه‌ها 40 دستگاه تلکس مستقیماً با خارج از کشور ارتباط برقرار می‌کنند. روزانه 12,000 دقیقه خبر مخابره می‌شود و هر روز 400,000 کلمه درباره بازی‌های آسیایی خبر تهیه و تنظیم می‌گردد. در این مدت 16,000 دقیقه مکالمه تلفنی از مرکز بازی‌ها با جهان خارج انجام می‌شود. قسمت انتشارات بازی‌ها شبانه روز کار می‌کند تا نتایج مسابقات و اخبار آن در کوتاه‌ترین مدت به دست استفاده کنندگان برسد. رادیو تلویزیون ملی ایران توانست در مدت بازی‌های آسیایی از طریق ماهواره‌های مخابراتی مراسم گشایش بازی‌ها و دقایق حساس مسابقات مختلف را به همتایان خود در سراسر جهان ارائه دهد. حتی برای استقرار ورزشکاران محلی مناسب را در نظر گرفتند. این مکان میبایست علاوه بر امنیت کاروانها با توجه به ترافیک شهر تهران نزدیک استادیوم هم می بود. اینجا دهکده المپیک نام داشت. دهکده محل آرامش، گردش و دیدارها. همه به هم لبخند میزنند و با مهربانی بی توجه به رنگ و مذهب و اندیشه های سیاسی در کنار هم دوستی و مهربانی رو تجربه می کنند. این شهر کوچک در 4 کیلومتری مجموعه ورزشی ساخته شده بود. 39 بلوک و 652 واحد آپارتمانی داشت. هزینه دریافتی برای اقامت و پذیرایی فقط 410 ریال بود که 138 ریال ارزانتر از دوره‌های قبل در نظر گرفته شده بود. دهکده المپیک شهردار هم داشت. گسترش حضور زنان پیشرو و تحصیل کرده در عرصه‌های مختلف اجتماعی تا به آنجا رسیده بود که برای اولین بار یک زن به عنوان شهردار آن انتخاب شد. این زن کسی نبود جز پروین مؤید ثابتی، دانش آموخته آمریکا و عضو شورای سازمان زنان مرکزی ایران. پروین مؤید ثابتی با سابقه کاری درخشانی که داشت نشان میداد که از عهده این مسئولیت برمیآید. مهمترین وظیفه شهردار تأمین امنیت و برقراری نظم بود. با توجه به تجربه تلخ المپیک مونیخ که 17 کشته بر جای گذاشت و به نام کشتار مونیخ در ذهن تاریخ مانده، شهردار دهکده به تأمین امنیت و برقراری نظم توجه بیشتری داشت. همین امر سبب شد تا برای کاروان اسرائیل گارد ویژه مراقبت پیش بینی شود. ایران هرگز نمیخواست اشکی بدرقه راه ورزشکاران باشد.
الو هتل سینه بفرمایید. اتاق 114 سالن مستر بلانکا. مهمترین رخداد ورزشی صورت می‌گیرد و ایران باید مهمان نوازی و خلق و خوی ایرانی خود را نیز نشان دهد. برای همین از کافه ها، هتل ها و رستوران ها خواسته شده که با مهمانان مثل اقوام خودشان برخورد کنند و ولو با ضرر از آنها پذیرایی کنند. نحوه تهیه بلیط و قیمت و تاریخ برگزاری مسابقات مختلف و تغییرات لحظه به لحظه خبررسانی می شود. از یک سو اداره پست تمبرهای مخصوص بازی ها را چاپ و از سوی دیگر سکه مخصوص بازی ها ضرب می شود. همچنین قرار است هواپیمایی ملی ایران خط رسمی بازی ها باشد. تبلیغات و چاپ لوگوی بازی‌های آسیایی در تمامی روزنامه‌های کشور شروع شده. شرکت‌های ایرانی و خارجی به روش‌های گوناگون نه تنها تبلیغات محصولات خود را می‌کنند، بلکه آرزوی موفقیت برای کاروان تیم ملی ایران را دارند. از کفش بلا تا ساعت سیکو و کوکاکولا. برای حمل مدال‌ها هم دختران دانشجوی دانشگاه ورزش را انتخاب کردند تا با لباس‌های سنتی مدال برندگان بازی‌ها را حمل کنند. مدال‌های طلا، نقره و برنز توسط کمپانی معتبر هاگلین سوئیس ساخته شده است. همچنین سکه‌ای با طرح لوگوی بازی‌ها آماده شد تا به عنوان هدیه به تمام ورزشکاران و اعضای فنی و غیر فنی تیم‌ها اهدا شود. قرار است هیچ مهمانی دست خالی ایران را ترک نکند. مجموعه ورزشی آریامهر که با تلاش هزاران زن و مرد ایرانی به پایان رسید، آماده برگزاری اولین روز هفتمین دوره بازی‌های آسیایی است. مجموعه‌ای که نه فقط بزرگترین و مجهزترین در خاورمیانه است، بلکه سبب اشتغال و رونق اقتصادی در کشور نیز شده. ایران شعار همیشه رو به جلو را به واقعیت رساند. رقابت‌های ورزشی کشورهای شرکت کننده در بازی‌های آسیایی تهران طی 2 هفته پرفراز و نشیب برگزار می‌شود. در این دوره نه تنها زنان ورزشکار بیشتری در بازی‌های آسیایی شرکت کردند، بلکه 3 رشته ورزشی زنان نیز به میدان رقابت‌ها آمده. بسکتبال زنان یکی از این رشته هاست که به پیشنهاد امیر عباس هویدا و با موافقت کمیته المپیک بازی‌های آسیایی به رشته‌های ورزشی اضافه شده است. ژیمناستیک و شمشیربازی زنان نیز در این دوره رقابت‌ها به میدان آمده. اولین طلای بازی‌ها برای کاروان ایران توسط قهرمان خوشنام وزنه برداری محمد نصیری به دست می‌آید. مثل همیشه با چشمی به آسمان و قلبی سرشار از مثل ایران فریاد شادمانیش را در فضای بسته رها می‌سازد. فاتح سکوی نخست مکزیک، دارنده مدال طلای هاوانا، صاحب عنوان آسیایی بانکوک، مغلوب کننده وزنه تاریخی 150 کیلوگرم در 2 ضرب، بار دیگر بر سکوی اول آسیا می ایستد. و هم اوست که به اولین مدال طلای بازی‌های آسیایی برای ایران دست می‌یابد. محمد نصیری، علی والی، هوشنگ کارگر نژاد و اکبر شکراللهی نیز روی سکوی نخست وزنه برداری قرار می‌گیرند.
شگفتی سازهای کاروان ایران دختران و پسران شمشیرباز هستند که در تیمی و انفرادی طلایی شدند. شمشیربازان ایرانی بیشتر از توان خویش تلاش می‌کنند و نتیجه می‌گیرند. 15 مدال طلا، 4 نقره و 7 برنز دستاورد آنان از این بازی‌ها. دختران شمشیرزن ما 5 مدال طلا دارند. از میان رشته‌های ورزشی، ورزش‌های شنا، شیرجه و واترپولو با 18 مدال بیشترین سهم را از آن خود کردند. روز فینال این رقابت‌ها آنچنان شور و شوق همه را در بر می‌گیرد که مهندس شاهمیر رئیس فدراسیون شنای ایران و آنجلسکو مربی تیم واترپولو از خوشحالی زیاد با لباس در استخر می‌گویند. بیگمان واترپولو پرهیجان‌ترین مسابقه گروهی برای ایران در بازی‌های آسیایی. ناشناخته بودن این ورزش، گل کردن ناگهانی آن و گل کاشتن شیرین بچه‌ها طاقت از دست همه می‌رود. از 36 طلای ایران 13 طلا را کشتیگیران به خود اختصاص دادند. کشتیگیران ما با فنون خاص خود با شگفت‌های اصیل توانستند در کشتی آزاد 5 مدال طلا، 4 نقره و 1 برنز به دست آورند. نتایج فرنگیکاران و کسب 8 مدال طلا بهترین نتیجه تاریخ کشتی فرنگی ایران در بازی‌های آسیایی محسوب می‌شود. در کشتی فرنگی ما به 8 مدال طلا، 1 نقره، 8 بار تیم ملی ایران در زیر سقف تالار تنین می‌آورد. 9 بار 9 دلاور ایرانی غرور افتخار را با لبخند و اشک در تیمور قیاسی از ایران موفق شد از مانع 2 متر و 19 سانتی متر به راحتی عبور کند. Chin in his first attempt, Ni Chi Chin. تیمور قیاسی در رقابتی نفسگیر با رقیب چینی بار دیگر طلای پرش ارتفاع را گرفت و رکورد آسیا را به 2 متر و 21 سانتی متر ارتقا داد. Preparing for his first jump at 2.21 meters, Teimour Ghiyasi of Iran. تیمور قیاسی از ایران موفق شد از مانع 2 متر و 21 سانتی متر به راحتی عبور کند و رکورد جدیدی را برای آسیا به ثبت برساند. رکورد 2 متر و 21 سانتی متر رکورد جدید آسیا خواهد بود. نفر اول تیمور قیاسی از ایران با رکورد 2 متر و 21 سانتی متر. Please stand for the national anthem of Iran. تیم دوچرخه سواری در انفرادی و گروهی نیز طلا گرفتند. بار دیگر تجلی مهربانی و حرمت کسوت را می‌بینیم که جوانان مهربان ما حسن فرد قدیمی‌ترین رکابزن را به پیش می‌رانند. حسن مدال طلا را می‌برد. پدر بر چهره حسن بوسه می‌زند و بر گردن او گل می‌آویزد. خسته نباشید حسن. خسته نباشید بچه‌ها. همبستگیتان بیشتر و برادریتان پایدارتر.
فوتبال با درخششی چشمگیر طلایی شد. اولین قهرمانی تیم ملی فوتبال ایران در بازی‌های آسیایی در این دوره رقم خورد. ایران در مقابل پاکستان، برمه، بحرین، مالزی و کره جنوبی پیروز شد. برتری 1-0 بر عراق هم ایران را به فینال رساند. ایران یک قدم نزدیکتر به جام قهرمانی بازی‌های آسیایی شد تا دیدار با اسرائیل مقابل 100,000 تماشاگر برگزار شود. در فینال ایران و اسرائیل برای دومین بار روبروی هم قرار می‌گرفتند. این از لحظه تاریخی دیدار اسرائیل و ایران. پیش از این در 4مین دوره جام ملت‌های آسیا که با میزبانی ایران در باشگاه امجدیه برگزار شده بود، پس از یک بازی جنجالی ایران 2-1 اسرائیل را شکست داده بود. اسرائیلی که صاحب 3مین جام ملت‌های آسیا بود و ایران برای اولین بار جام قهرمانی فوتبال آسیا را در آن مسابقه بالا برد. اینک در آخرین روز 7مین دوره بازی‌های آسیایی ایران و اسرائیل روبروی هم قرار می‌گرفتند که در نهایت ایران با گل به خودی مدافع اسرائیل پیروز و روی سکوی نخست فوتبال آسیا ایستاد. نبردها به پایان رسیدند. ورزشکاران ایران در میانه میدان با فریاد شادمانه 100,000 تماشاچی می‌دویدند و شادی شبانه مردم ایران تا سحر به درازا کشید. شادی که برگرفته از 2 رویداد تکرار ناپذیر بود: سکوی نخست فوتبال آسیا و مقام دومی ایران در بازی‌های آسیایی. در جدول مدال‌ها ایران در مکانی قرار گرفت که هرگز تاکنون تکرار نشده است. کاروان تیم ملی ایران که در 16 رشته ورزشی با 400 ورزشکار زن و مرد ایرانی شرکت کرده بود، با 36 مدال طلا، 28 نقره و 17 برنز در مجموع با 81 مدال پس از ژاپن در مقام دوم جای می‌گیرد و چین در مکان سوم قرار می‌گیرد. طبق مصوبه کمیته قانونگذاری بازی‌های آسیایی برای نخستین بار نفرات ذخیره هم مدال دریافت کردند. تهران میبایست طی مراسمی با قهرمانان آسیا خداحافظی میکرد. اختتامیه بازی‌های آسیایی تهران 25 شهریور 1353 شبی با شکوه با پیام خداحافظ تهران و سلام به اسلام آباد پایان یافت. سلامی که اسلام آباد هرگز پاسخ نداد و امید دیداری که دیگر بار ایران به خود ندید. ایران که با هدف پیوند مهر و دوستی بین المللی پا به عرصه گذاشته بود، با حضور 25 کشور به این هدف خود رسید. هدفی که با تصمیم گیری مسئولان وقت همسویی داشت. پایان این بازی‌ها البته که پایان ورزش نبود. در کنار ساخت مجموعه ورزشی، دولت نه تنها به هدف خود که تشویق جوانان به سوی ورزش بود رسید، بلکه توانست آمادگی خودش را برای برگزاری المپیک اعلام کند.
پس از برگزاری بازی‌های آسیایی تهران، پای دیگر جهانگردان هم به ایران باز شد و برای دیدار از هر گوشه جهان به کشور می‌آمدند. Straight ahead of us, Tehran's largest of the 35 national city parks. The Ministry of Economy now on our right. We are approaching the Arc Square. Iran? I like Iran. Compared with Europeans, I think the Persians are far more attractive. Und die jungen Mädchen, die sind ganz modisch gekleidet und gehen ohne Chadors. Oh, the Caspian Sea is beautiful. Also bis jetzt gefällt es mir ganz gut, muss ich sagen, ja. Also ich habe was anderes erwartet, nach dem, was ich so gehört habe. बहुत खूबसूरत है, इतनी अच्छी जगह है तेहरान, मेरा दिल करता है कि बस. Und habe bis jetzt 29 Staaten besucht, bin 13 Monate unterwegs, befinde mich nun in Persien. I very much enjoy seeing the pronounce it for me, Shadro. Chadro, yeah. I was in World War II and stationed in Tehran 25 years ago. And in that connection, I might remark that the city has changed. It's beautiful compared to what it was 25 years ago. به هر روی، ایران یک بار میزبانی بازی‌های آسیایی را بر عهده داشت و این میزبانی اساسی برای ساخت مجهزترین و بزرگترین مجموعه ورزشی ایران و خاورمیانه شد. اساسی که شاید با عمر این ورزشگاه فرسوده و خسته سرنوشت تلخی را برای یکی دیگر از نمادهای شهر تهران به وجود بیاورد. سرنوشتی که بنیانگذاران آن هرگز برایش رقم نزده بودند. جهان چون یادت در خیال